سلام، من حسین هستم و اینجا کانال خانم و آقای معمار. ما توی این کانال راجع به معماری منظر و مسائل مربوط به اون صحبت میکنیم. خوشحال میشیم که قبل از هر چیزی کانال ما رو سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید، اگه از ویدیوهای ما خوشتون میاد اونا رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. یکی از مباحثی که ما شروع کردیم توی کانالمون داریم بحث میکنیم راجبش نرم افزار اسکچاپه و داریم تلاش میکنیم چیزایی که خودمون بلدیم رو با شما به اشتراک بذاریم راجب این نرم افزار. توی قسمت قبلی یه کلیاتی راجع به اسکچاپ گفتیم، لینکشو میذارم این بالا، قسمت قبلی میتونید برید ببینید، پیشنهاد میکنم حتما اون رو ببینید. توی این جلسه میخوایم چند تا دیگه از در واقع مقدمات کار با اسکچاپ رو بگیم. یه نکته رو در واقع همینجا من لازمه که بگم، اونه که ما تلاش میکنیم که ویدیوهای آموزش اسکچاپ خیلی طولانی نشه و در حد 15 دقیقه 20 دقیقه یه همچین اعدادی در واقع بتونیم جمعش بکنیم. اینجوری از حوصله هممون خارج میشه اگر بخواد زمانش طولانی تر بشه. خب بریم راجعش صحبت کنیم. خب من نرم افزار اسکچاپ رو باز کردم. تو جلسه قبل گفتیم که چطوری این چیدمان در واقع صفحه‌مون رو انجام بدیم. این اشل انسانی که اینجاست من نگرش میدارم، فعلا باهاش کار دارم. ما میخوایم توی این جلسه در واقع تنظیمات دوربین و این صفحه‌ای که داریم می‌بینیم رو بحث بکنیم. اولین چیز و ساده ترین چیز زوم این و زوم اوت کردنه. من اسکرول وسط موس رو اگر حرکت بدم ببینید که به راحتی در واقع میتونم اینو زوم این کنم یا زوم اوت کنم. این خیلی ساده است. خیلی از نرم افزارهایی که در واقع کار گرافیکی و حالا ترسیمی توش میتونید انجام بدید یه همچین قابلیتی دارن. نکته که وجود داره، من این موسم رو هر جایی که قرار بدم و این زوم این رو انجام بدم به سمت اون موسه حرکت میکنم. حالا اگر اینو بیارم بزنم روی صورت این آدمکه و حرکت ببینید که روی این صورتش حرکت میکنه. حالا اگر بیام و مثلا روی کفشش بذارم ببینید که میاد روی کفشش زوم میکنه. همین حالا تا در مورد زوم داریم بحث میکنیم، اینجا میگم این گوشه در واقع میبینید که یه علامت ذره بین روش موس رو نگه داریم نوشته زوم. من اگر اینو کلیک کنم ببینید که کرسر موس هم تغییر میکنه، شکل یه ذره بین پیدا میکنه. اگر اینو درگ یعنی کلیک کنم، کلیک چپ کنم و نگه دارم و به سمت بالا حرکت بدم زوم میکنه و به سمت پایین حرکت بدم زوم اوت میکنه. زوم این، زوم اوت. این به همین راحتی این کار رو انجام میده. دستور بعدی اینجور که میبینید زوم بغل همین زوم ویندو هست. من اگر روی این کلیک کنم میبینید که باز کرسر موس به شکل ضربه دورش مربع قرمز رنگ کشیده. من اگر اینو اینجا نگه دارم و یه مربع ترسیم کنم میبینید که زوم میکنه و در واقع اون ابعاد مربع. من یه بار دیگه امتحان میکنم، یه زوم آوت میکنم، دوباره مثلا میام میخوام این تیکه کار رو زوم کنم، میاد زوم میکنه همینجا. خیلی ساده و خیلی شیک و مجلسی. یه دکمه دیگه این زیر این هست به نام پریویوس که من اگر روی این کلیک کنم میره در ویو قبلیم قرار میگیره. ببینید ویو قبلی من این بود دیگه، روی کفش در واقع این آدمک در واقع زوم کرده می برمیگرده روی. دوباره کلیک کنم یکی دیگه برمیگرده عقب. اینجوری در واقع کار که خیلی شلوغ بشه و شما میخواید زاویه دوربینتون کجا بود خیلی اونجا به دردتون میخوره. یه دکمه دیگه اینجا وجود داره به نام زوم اکستند. من اگر اینو بزنم چه اتفاقی میفته؟ میاد در واقع جوری زوم میکنه که من تمام اشیاء توی صفحه رو ببینم. من الان اینجا فقط یه آدمک دارم، مثلا من میام اینجا یه حالا ترسیم دیگه شکل دیگه میکشم. حالا خیلی به این ترسیم توجه نکن، اینا رو بعداً ما همه رو توضیح میدیم که این دکمه ها چه مثلا اینو چجوری دارم ترسیم میکنم. یه چیزی هم بگم همینجا، من وقتی یه دستوری دارم، مثلا حالا این دستور در واقع پوش ام پول هست، ببینید این کارم انجام میدم، اسپیس که بزنم از دستور میام بیرون. بعضی دستورها با اسپیس، بعضی دستورها با اسکیپ. حالا به موضوع به فراخور موضوع بهش بر میخوره. من اگر این دکمه زوم اکستند رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ یه جوری زوم میکنه که تمام این آبجکت ها توی صفحه باشن. مثلا فرض کنید من اگر دارم این آدمک رو فقط الان نگاه میکنم، اگر اینو بزنم با همون زاویه دوربین کل این صفحه رو من نشون میده، جوری که تمام آبجکت های من توی این وجود داشته باشه. بعدی دستور پن هست. این دستی که شما اینجا می‌بینید الان شکل دست که کشیده. من اگه اینو کلیک کنم چه اتفاقی میفته؟ موقعی که در واقع درگ می‌کنم با کلیک چپ
کلیک میکنم و نگه میدارم و به هر سمتی که حرکت بدم موسو توی همون سمت بدون اینکه زوم این بکنه یا زوم آوت بکنه اصطلاحاً پن میکنه، حرکت میکنه. مثلا فرض کنید من بیام در واقع روی این آدمک و میخوام از اینجا حرکت کنم برم به سمت اون مکعب مستطیلی که کشیدم، پن میکنم و حرکت میکنم به همین راحتی، به سمت بالا یا به سمت پایین. خب کنار این دوباره یه دستور دیگه هست به نام اوربیت. این اوربیت چیکار میکنه؟ این زاویه دید من توی فضا رو تغییر میده. من اگر روی این دستور انتخاب بکنم، مجددا کلیک چپ رو نگه میدارم و درگ میکنم. ببینید خیلی راحت تو هر جهتی که بخوام میتونم اینو تغییر بدم. به همین راحتی در واقع میتونم زاویه خودم رو تغییر بدم. همینجا احتمالاً متوجه شدید که این آدمکی که اینجا هست توی تمام این چرخشه انگار که رو به دوربین وایستاده، رو به ما وایستاده. این یکی از خاصیت بعضی از مدل‌های دو بعدی اسکچاپه که حالا بعداً راجعش صحبت می‌کنیم. این خاصیت رو دارن، شما در هر حالتی توی صفحه قرارشون بدید به سمت دوربین نگاه میکنه. خب تا اینجا رو گفتیم، یه چند تا در واقع دستور دیگه هم حالا در واقع کمکی اینا رو من بگم. همونجور که گفتیم برای زوم کردن ما از اسکرول وسط موس هم میتونیم استفاده کنیم، لزومی نداره هر دفعه بیام روی این کلیک بکنیم. برای پن کردن من میتونم چیکار کنم؟ دکمه وسط موس رو نگه میدارم، ببینید تغییر میکنه به اوربیت. یعنی در واقع حالا همینجا اینو بگم، پس من اگر دکمه وسط موس رو نگه دارم تبدیل میشه به اوربیت. این دستور اوربیت رو برای من انجام میده. عین همونه که من برم اینجا کلیک بکنم روی این دستور اوربیت و بعد بیام اینجا با کلیک چپ اینو انجام بدم. میتونم به جای این کار دکمه وسط موس رو نگه دارم و در واقع موسم رو حرکت بدم به همین شکل. این همون کار اوربیت رو برای من انجام میده. حالا اگه میخوام پن کنم چی؟ من همون دکمه وسط موس رو نگه میدارم، دکمه شیفت رو روی کیبورد نگه میدارم. این شکل که در واقع کرسر من عوض شد، تبدیل شد به همون علامت پن کردن. این پن رو برای من داره انجام میده. منتها یه نکته وجود داره، خیلی آروم این کار رو انجام میده. همونطور که میبینید، حالا من یه خود زاویه‌مو در واقع بیام عقب‌تر، می‌بینید که متناسب با تصویری که دارم میتونم این پن کردن رو سرعتش کم و زیاد بکنم. هر چی به تصویر نزدیکتر باشم این پنم با سرعت کمتری انجام میشه. اما بیایم راجع به این دکمه سلکت هم یکم صحبت بکنیم. خب به هر حال ما زمان کارمون در واقع ابجکتاش زیاد میشه، حالا کارمون انجام بدیم، می‌خوایم هر جایی رو یه سلکت انجام بدیم و در واقع بیام و یه کاری انجام بدیم. من میخوام مثلا این آدمک رو انتخاب کنم. چند تا راه دارم. دکمه سلکت رو انتخاب میکنم. خب این در واقع وقتی که کرسر موس من در این حالت هست، همین کارو برای من انجام میده. این کرسر مشکی رنگ هر جا که کلیک کنم اونو انتخاب میکنم. این خطه یا این صفحه برای من انتخاب، یا این آدمک. اما بیام اینجا، من حالا چند تا راه دارم برای انتخاب این آدمک. میتونم روش کلیک کنم، ببینید انتخاب میشه. و وقتی انتخاب شد، اگر در یه فضای خالی من کلیک کنم دوباره، هر چیزی که انتخاب کردم از حالت انتخاب خارج میشه. مثلا اگر اینو انتخاب کردم، میتونم دکمه شیفت رو نگه دارم. همزمان که دکمه شیفت رو نگه دارم، اون زوم این و زوم آوت و اون پن کردن همچنان فعال هست. همچنان من دکمه شیفت رو نگه داشتم. ببین اون دکمه علامت مثبت و منفی کنار کرسر موس اضافه شده. من حالا همچنان این شیفت رو نگه داشتم. من اگر اینجا کلیک کنم اینو انتخاب میکنه. اگر من مثلا بیام روی این خطم کلیک کنم اینو انتخاب میکنم. اگر بیام اینجا کلیک کنم اینو انتخاب میکنم. حالا توی همین حالت این در واقع آبجکت هایی که انتخاب شدن، من اگر روشون کلیک کنم، گفتیم دیگه این علامت مثبت و منفی دیگه، اونا رو از انتخاب خارج میکنه. این آدمک رو من کلیک کردم از انتخاب خارج شد. دوباره روش کلیک میکنم، در واقع میبینید که دوباره انتخاب شد. من همچنان دکمه شیفت رو نگه داشتم. مثلا این خط رو دوباره روش کلیک میکنم، این از انتخاب خارج میشه. اینجا رو کلیک میکنم، از انتخاب خارج میشه. یا دوباره روش کلیک میکنم، وارد انتخاب میشه. حالا اینا رو که انتخاب دارم، روی فضای خالی صفحه یه جایی که کلیک کنم تمام اینا از انتخاب خارج میشه. یه چیز دیگه وجود داره، این توی بعضی دیگه از نرم افزارهای ترسیم معماری هم هست. فرض کنید من میخوام چند تا آبجکت رو با هم انتخاب کنم. مثلا میخوام این خطی که اینجا هست مال این مکعبه با این آدمکه رو با هم انتخاب کنم. من اگر بیام و کرسر موسمو بیام از این بالا کلیک چپ رو انجام بدم، نگه دارم و درگاه این یه پنجره برای من میکشه.
در این حالت اگر به سمت راست حرکت بکنم، یعنی موسم رو به سمت راست حرکت بدم، فقط آبجکت های انتخاب میشن که به طور کامل داخل این مربع قرار بگیرن. من اگر این مربع رو بیارم، مثلا این نصفه روی این آدمک ولش کنم، این آدمک انتخاب نمیشه. ولی اگر اینو کامل بیارم و آدمک کامل بیفته داخل این مربع رها بکنم، اینو که انتخاب شد. مثلا میتونم بیام اینجوری انتخاب کنم، این خط بغل این مکعب مستطیل رو بیارم توی انتخابم. یا مثلا یکم بیام زوم آوت میکنم، مثلا بیام نگاه کنم، حالا تمام آبجکت هایی که داخل این کادر هستن انتخاب میشه. یه نکته همینجا بهتون بگم، من اگه حرکت کنم پشت این مکعب به شما نشون بدم، میبینید که این عناصر پشتی هم اونایی که کامل توی اون مکعب بودن انتخاب شدن. این بعضی وقتا ما رو اذیت میکنه. بعداً توی جلسات بعدی راجع به سلکت کردن ها صحبت میکنیم که چجوری ما انتخاب بکنیم که این پشتی ها نیان توی انتخاب. اما نکته بعدی، من اگر کرسر موسم رو اینجا نگه دارم، کلیک چپ رو انجام بدم و به سمت چپ موسم رو حرکت بدم، می‌بینیم که اول شکل اون مربع تغییر کرد، به صورت نقطه چین در اومد. و حالا اگر یه بخش کوچیکی از هر آبجکتی داخل این مربع قرار بگیره، کلش رو انتخاب می‌کنم. نگاه کن، این آدمک کامل داخل کادر نیست، ولی من این کادرمو تا اینجا میارم، می‌بینید کلش انتخاب میشه. یا مثلا فرض کنید من اگر بیام یه تیکه از اینو انتخاب کنم، می‌بینید کل مکعب مستطیل نیست، فقط یه تیکه کوچیکشه، مربع دور اونه. اینجا رو در واقع موسم رو رها کنیم. هر آبجکتی که یه بار دیگه انجام بدم، هر آبجکتی که یه بخش کوچیکیش داخل اون مربع بوده انتخاب شده. مثلا اگر اینو اینجوری در واقع انجام بدم، این چه اتفاقی میفته؟ هر آبجکتی که یه بخشش داخل اون مربع بود اینجا انتخاب شد. پس کلیک چپ و حرکت به سمت راست آبجکت های رو انتخاب میکنه که به صورت کامل داخل این مربعی که حالا ترسیم میکنه قرار بگیرن. کلیک چپ و حرکت به سمت چپ فقط آبجکت های رو انتخاب میکنه که در واقع آبجکت های رو انتخاب میکنه که یه بخش کوچکشون هم داخل این مربع قرار گرفته باشه. یه ابزار دیگه داره لاسو سلکت که این کار کردن باش. ببینید من میام اینجا یه محیط رو میکشم، حالا هر آبجکتی که کلش داخل این باشه میبینید انتخاب میشه. اگه یه بخشش داخل این نباشه انتخاب نمیشه. این خیلی جاها، حالا این شکل منظم و مربع نداره، ولی خیلی جاها که شما صحنه‌تون شلوغه، مثلا میخوای این خط رو فقط انتخاب کنی، ببینید اینجوری میکشم و این خط فقط انتخاب میشه. ببین چی شد. من الان مثلا میخوام فقط این خط رو انتخاب کنم یه جوری که این صفحات متصل بهش اون پشتی ها انتخاب نشن. میام دور این خط اینو میکشم و فقط این آبجکت های انتخاب میشن که کلشون داخل اون فضایی باشه که من کشیدم. من اگر مثلا بیام اینو اینقدر از این آدمک رو بیارم داخل این، انتخاب نمیشه و اگه کلش رو بیارم انتخاب میشه. ابزار بعدی اریزر هست. این اریزر خیلی کارهای جالب برام انجام میده. من اگر انتخابش کنم و رو هر آبجکتی انتخابش کردم، کلیک کردم و رو هر آبجکتی کلیک کنم، پاکش میکنه. یه کنترل زد میزنم که برگردم به کار خودم. دوباره انتخاب میکنم، دستور انتخاب میکنم، روی این آدمک کلیک میکنم، این پاک میشه. به یه روش دیگه هم میتونم این کار رو انجام بدم. من آدمک رو انتخاب کنم، یه آبجکتی که میخوام پاکش کنم انتخاب کنم و دکمه دیلیت روی کیبورد رو بزنم، بازم ببینید که پاک میشه. یا مثلا فرض کنین مثلا بیام این خط رو پاک کنم. این خط رو پاک کرد. همینجا من این نکته رو بهتون بگم. به این خطه که پاک شد، اون صفحات متصل بهش هم پاک شد. این یکی از خصوصیات اسکچاپه. اسکچاپ با صفحه ها کار میکنه. اینو بعداً ما توی جلسات بعدی کامل توضیح میدیم. اونجایی که میخوایم مدلامون رو از کد وارد محیط اسکچاپ کنیم و روش کار بکنیم، اونجا توضیح میدیم که چه جوری در واقع این صفحه اتفاق میافتن و چه جوری اسکچاپ اینا رو میشناسه. اینجا فقط در همین حد بدونید که من اگر مثلا یه دونه از این خطا رو پاک کنم، اون دو تا صفحه متصل بهش هم پاک میشه. اگر اینم پاک کنم، میبینید کل این پاک شد، این خط فقط بود. اگر این خط رو پاک کنم، خب چیز دیگه بهش متصل نبود، خودش پاک شد. من کنترل زد بزنم این برگرده سر جاش. حالا یه چیز جالب من بهتون بگم. من اگر الان این اریزر من انتخابه، من قبل از اینکه روی این خط کلیک کنم، شیفت رو نگه میدارم. ببینید آیکونش تغییر کرد. من اگه اینجا کلیک کنم چه اتفاقی میفته؟
خطه رو پاک کرده ولی 2 تا صفحه ها سر جاشونه، میبینی؟ ولی خطه روش نیست. توی بعضی از مدل سازی هم دردتون میخوره. باز من این انتخاب میکنم. حالا این بار دکمه کنترل رو نگه میدارم روی کیبورد. اگر کلیک کنم چه اتفاقی میفته؟ خط پاک شد. بعد این صفحه اون سایش نیفته. ببینید انگار که مثلا اینا بند شدن تو هم دیگه، انگار که اینا در واقع یه سطح صافی، یه کروی درست کرده. این اون گوشه تیزه وجود نداره. یه بار دیگه ببینید من اریزر رو انتخاب میکنم، با شیفت اینو پاک کنم، ببینید این خط پاک شده ولی این گوشه تیزه هنوز سر جاش. شما این 2 تا صفحه رو کامل میتونین تشخیص بدید. ولی اگر من اینو انتخاب کنم، کنترل رو نگه دارم، اینو بزنم، این چه اتفاقی میفته؟ خط پاک میشه ولی انگار این صفحه اومده چرخیده روی این. شما دیگه اون خط جدا کننده این 2 تا صفحه رو اینجا نمیبینید. این بعداً توی خیلی از مدل سازی‌ها به درد ما میخوره. خب فکر میکنم برای این جلسه کافی باشه. ما توی این جلسه مروری کردیم در واقع نحوه نویگیت کردن داخل صفحه، یه سری ابزارهای انتخاب و پاک کردن اینا رو گفتیم. انشالله توی جلسات بعدی دستورهای بعدی هم کار میکنیم. یواش یواش داریم وارد مراحل جذاب اسکچاپ میشیم. باز ازتون درخواست میکنم که کانال ما رو سابسکرایب کنید. اگر از ویدیوهای ما خوشتون میاد اونا رو لایک کنید و کامنت بذارید برامون. ما کامنت های شما رو میخونیم و توی کارمون تاثیر میدیم. و ویدیوهای ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. ممنون و متشکرم از شما. خداحافظ تا جلسه بعدی.